در 500 سال گذشته هیچ رهبر سیاسی انقدر روی اروپا اثر نگذاشته. داستان امپراتوری ناپلئون رو میخوام بگم. از تاجگذاریش، اینکه چطوری بالا رفت تا نصف اروپا رو گرفت و بعد چطوری پایین آمد، یه طوری که آخرش تنها و دور و غریب و ضعیف از دنیا رفت. ناپلئون از عجیبترین شخصیت‌های کل تاریخه. ژنرال فاتح تاریخ زیاد داشته، از شرق تا غرب هستن آدمای دیگری که معروفن به نبوغ در استراتژی یا در تاکتیک‌های جنگی، اما ناپلئون یه چیز دیگه است. نه فقط هم به خاطر موفقیتاش. ریدلی اسکات که این فیلم ناپلئونش 2023 درآمد، حالا درباره فیلمش هم حرف میزنم اینجا، خیلی قشنگ میگفت هیچ آدمی نیست که در اون سطح موفق باشه و زندگیش پر از خطا و پر از شکنندگی و آسیب پذیری و اینها نباشه و همین هم خیلی پیچیده میکنه شخصیتشو. ما همه پریم از تناقض البته، ولی همه ناپلئون نیستیم. بیشتر ما یه زندگی میکنیم، چندی کامیابی هایی داریم، ناکامی هایی داریم در حد خودمون، یه تناقضایی هم داریم، تناقضامون هم یا اصلا بیرون نمیزنه یا اگرم بزنه چند نفری دور و برمون هستن که میبینن یا برامون میارن یا رد میدن، میره دیگه. ولی وقتی یکی ناپلئون شد، پیروزیش شد گرفتن قدرت در فرانسه، فتح ایتالیا، فتح مصر، گرفتن نصف اروپا، رژیم نو بنا کردن، یه چیزهایی در این ابعاد و اندازه، اون وقت داستان شکستش هم، داستان ناکامیهاش هم، داستان تناقضهاش هم، اینا هم برجسته تر میشه برامون. همه چیش دیگه مهم میشه اصلا. انقدر که الان کم میشه شما ببینید کسی یه ویدیویی ساخته تو یوتیوب، یه سخنرانی کرده، پادکستی درست کرده درباره ناپلئون و درباره قدش صحبت نکرده، که ناپلئون قدش کوتاه بود، که نبود. میدونیم که قدش کوتاه نبود برای آدم متوسط اون موقع، اما انقدر همه اسیر این آدمن، انقدر دربند اینن که یه چیزی پیدا کنن بگن آها این کوتاهیشه، این نقصشه، اینجا کامل نبود، اینجا اون تصویری که ما داریم نبود، یا به قدش بند میکنن، یا مثل فیلم همین ریدلی اسکات به زندگی خصوصی و عاشقانش بند میکنن، یه تصویر عجیبی ازش میسازن. من اینا برام خیلی مهم نیست، در بند اینا نیستم. نه واقعا میخوام که مثلا بجنگم ثابت کنم که باید گفت ناپلئون بزرگ، ناپلئون کبیر، ناپولئون the great، لازم فکر نمی کنم این لازمه که این رو ثابت کنیم که این لقب برازنده شه. نه دنبال اینم که نشون بدم که دیکتاتور بی فکر، خونخوار، غیر قابل پیش بینی، جنگ طلبی بوده. بیشتر از همه این حرفا فعلا من اصلا میخوام بفهمم که ناپلئون بوناپارت، این معروف ترین فرانسوی تاریخ، چی کار کرده که اسمش و تصویرش 200 سال بعد از مرگش همچنان کنجکاوی برانگیزه و همچنان الهام بخش. اینقدری که تا 1980 میگن بیش از 220,000 کتاب و مقاله دربارش نوشته بودن. تا 40 سال قبل از انقلاب دیجیتال، قبل از انفجار انتشار اطلاعات. و بعد از این همه کتاب و بعد از این همه فیلم و این همه حرفی که دربارش زدن، هنوز حرف هست و هنوز داستان داره. این ویدیو داستان ناپلئون رو میگه، از وقتی که امپراتور شد تا وقتی که در تنهایی در جزیره‌ای وسط مدیترانه از دنیا رفت. ناپلئون بوناپارت، امپراتور مردم فرانسه. توش درباره فیلم ناپلئون هم حرف میزنیم که تازه آمده. آخرش کمی درباره ناپلئون و ایران هم صحبت میکنیم. ناپلئون در 1804 امپراتور شد. 35 سالش هم بود. از تولد تا 35 سالگیشو خیلی مروری بگیم در کورس به دنیا آمد، خارج از خاک فرانسه اون موقع، در خانواده‌ای که می‌خواستن مستقل بشه جزیرهشون از جنوا، ولی نشد، آخرش افتاد دست فرانسه و ناپلئون اینطوری شد که فرانسوی شد. زبان فرانسه یاد گرفت، رفت فرانسه مدرسه و بعد نظام و بعد ارتش و بعد همینطور که دیگ جوشان انقلاب و عصر وحشت در پاریس داره قلقل میزنه و گردن اشراف و اعیان و حاکمان و اینا یکی پس از دیگری میره زیر گیوتین، ناپلئون هم داره مدارج ترقی رو با سرعتی حیرت انگیز طی میکنه و میره بالاتر. از زیرزمین نظام طبقاتی فرانسه خودشون میرسونه کم کم بالا تا ژنرال میشه، با لیاقت، با شجاعت، با تیزهوشی کم کم میره در صف انقلابیون فرانسه،
کمک میکنه در سرکوب نیروهای طرفدار سلطنت بهشون و همزمان ارتشی رو فرماندهی میکنه که میرن خارج از مرزهای فرانسه فتوحات میکنن، علیه امپراتوری هابسبورگ میجنگن، هابسبورگ اتریش ایتالیا رو ازشون میگیرن، به مصر لشکر میکشه، اونجا رو میگیره، با پروس میجنگه و شکستش میده و کم کم با این پیروزی ها محبوب تر میشه در فرانسه آشوب زده و تبدیل میشه به آدمی که داره میبره، داره پیروزی میاره، داره وحدت میاره و بعد با مشارکت در کودتای خودش رو وارد رهبری سیاسی میکنه و بعدم یه قدم دیگه برمیداره و میشه کنسول اول و بعدم مادام العمر رو دیگه در 1804 تعارف رو میذاره کنار و میشه امپراتور. قدرت البته دیگه یه مدتی هست که عملا دست خودشه، ولی دیگه 1804 یه رفراندومی هم میذاره و محبوبم هست و آدمای زیادی هم شرکت میکنن و قدرت رسمی و غیر رسمی یکی میشه. ناپلئون میشه امپراتور، یعنی از مردمی رأی میگیره که چند سال قبل خودشون، نه نسل قبلیشون، خودشون با شور و حرارت خیلی زیاد نظام پادشاهی رو انداختن، جمهوری آوردن، ولی حالا دیدن که این که خودشون بر سرنوشت خودشون حاکم شدن تش شده آشوب و جنگ و مسابقه سخنرانی بین این سیاستمدارا و قاپیدن قدرت از دست همدیگه. مردم هم گرسنه بودن، گرسنه تر شدن. این میشه که تصمیم میگیرن فرصت رو بدن به ناپلئونی که با اون لهجه غلیظ کرسی که داره خیلی هم اهل سخنرانی های آتشین و اینا نیست، مرد عمله، مرد عمل میارن سر کار. در تاریخ فرانسه نقطه مهمیه، پایان جمهوری اول و شروع امپراتوری. فرانسه شاه داشت، پادشاهی بود، با این فتوحات اخیر ناپلئون حالا میشه امپراتوری و ناپلئون میشه امپراتور. منتها میشه امپراتور مردم فرانسوی، Emperor of the French میشه، نه Emperor of the France، چون قدرتش رو داره از مردم فرانسه میگیره. روح انقلابی و روح جمهوری هستی خود تو این انتخاب عنوان. امپراتور رو بیشتر از این که به سرزمین و به خاک وصل بکنه داره به مردم وصل میکنه، به ملت وصل میکنه. یک نمایی از واقعیت سیاسی جدید فرانسه دیگه. یه تفاوتی که تاریخ‌دانا بهش دقت میکنن، برای ما ممکنه فقط یک بازی زبانی باشه. یه چیز دیگه‌ای هم بهش دقت میکنن و باز برای ما ممکنه فقط سمبولیک باشه. واسه تاجگذاریش پاپ رو دعوت میکنه بیاد و اونم اول میگه نمیام و از این اصرار و از اون انکار و، ولی آخرش میاد توی مراسم، ولی آخرش که پاپ باید طبق رسم قدیم تاج رو بذاره روی سر امپراتور، ناپلئون تاج رو ازش میگیره، خودش میذاره روی سر خودش. یعنی قدرتمو دارم از کلیسا نمیگیرم، هرچند کلیسا اینجا هست. بعدم تاج ملکه رو میگذاره روی سر ژوزفین همسرش. تو همون مراسم تاجگذاری هم برنامه‌اش رو اعلام میکنه، میگه من جانشین لویی 16 هم نشدم، من جانشین چارلز کبیرم، جانشین شارلمانم، اونی که 1000 سال پیش، یعنی سال 800، 1000 سال قبل از ناپلئون، قدرت پراکنده اروپای غربی رو متمرکز کرد. نه تنها پادشاه فرانسه که پادشاه همه فرانسه امروز و همه آلمان امروز و هر آنچه که بینشون بود شد. در واقع به آلمانی ها داره میگه، به مردمان جرمن داره میگه این رو، و حتی یه سر بعدش آخن هم میره به تختگاه سلطنتی شارلمانی، از جمله برای اینکه همین قصه رو یادآوری بکنه. این داستان تاجگذاری شد. حالا بریم ببینیم در مقام امپراتور ناپلئون چه کار کرد. ناپلئون 10 سال امپراتوره، 10 سال و 10 ماه امپراتوره و تو این 10 سال هم فرانسه رو عوض میکنه و هم اروپا رو. یک مجموعه قوانینی در فرانسه ناپلئون تدوین میشه و ابلاغ میشه که اثرش بعدها جهانگیر میشه. در حکومت ناپلئون توجهی به علم میشه و به هنر میشه که قبلش نبوده. فرانسه و پاریسی شکل میگیره از نظر زیرساخت‌ها که حالا آخر ویدیو میگیم. فرقش با امروز که 200 سال ازش میگذره کمتره و با گذشتش بسیار زیاده و البته معروفتر از همه اینا فتوحاتشه دیگه. بیش از نیمی از اروپا رو گرفت برای فرانسه، یک کانتیننتال، یک سیستم قاره‌ای پیاده کرد برای اینکه بتونه بریتانیا رو، دشمن اصلیش رو، زمینگیر بکنه. یک بایکوتی، تحریمی بر کالاهای انگلیسی درست کرد در همه کشورهایی که فتح میکرد که بتونه ضربه بزنه
به بریتانیا. برای همینم بود که پشت هم رفت به جنگ. سرزمین‌های نزدیکش رو گرفت، از جنگ‌های ضروری قابل دفاعی شروع کرد و کارش رسید به جنگ‌های احتمالاً غیر ضروری و تهاجمی در اسپانیا که بعد هم مسکو و روسیه و دیگه از همون اسپانیا هم عملاً پایان داستانش شروع شده بود. البته جنگ با شروع امپراتوریش شروع نشد دیگه. ما داستان ناپلئون تا به امپراتوری رسیدن رو قبلا تعریف کردیم. از بعد از انقلاب فرانسه، قبل از اینکه ناپلئون به قدرت برسه، قدرتمندترین پادشاهی‌های اروپا، بریتانیا، اتریش، هابسبورگ، پروس، روسیه، اینا وقت خیلی پادشاهی کوچیک که الان اسمشون بر ما آشنا نیست، اینا میترسیدن همون بلایی که سر خاندان بربن ها اومد در فرانسه و گیوتینی شدن سر اینا هم بیاد. حکومت های سلطنتی قدیمی ترسیده بودن از انقلاب فرانسه و اینا شروع کردن علاوه بر کمک کردن به سلطنت طلب های فرانسه به ضد انقلاب فرانسه، کمک کردن مستقیم با فرانسه هم وارد جنگ شدن. اصلا اقبال به ناپلئون هم از همین موفقیتش در جنگی با اینها شروع شد. 2 بار ائتلافی از کشورهای اروپایی حمله کردن به فرانسه که جلوی گسترش انقلاب فرانسه رو بگیرن و هر دوی این ائتلاف‌ها رو ناپلئون شکست داد. از ناپلئون شکست خوردن و بعد مشهورش کردن به اینکه شخصیتی است جاه طلب و جنگ دوست. بود نبود واقعا بستگی داره که شما از کدوم مورخ بپرسی، از کدوم طرف نگاه کنن به قضیه. بعضیا میگن که تا آخر کارم ناپلئون نبود که شخصیت تهاجمی بود، سلطنت‌های اروپایی بودن که نذاشتن فرانسه ناپلئون نفس بکشه. بعضیا هم لحن و حرفشون خیلی شدیدتر نسبت به ناپلئون. باز نمونه از فیلم ریدلی اسکات، فیلم که تموم شد، نوشته‌ای که روی صفحه اومد نوشته بود که ناپلئون در این جنگ‌ها جنگید، یه فهرستی داده بود، بعد میگفتش که جلوی هر کدوم نوشته بود چند نفر کشته شدن. بعد من میدیدمش اینجوری بودم که چی داری میگی؟ یعنی داری میگی که ناپلئون این همه آدم کشت؟ یعنی همه خونها رو داری به پای اون میزنی؟ یا یک استاد دانشگاهی من دیدم که میگفتش که خیلی ناپلئون اسباشو میدووند در نبرد با اتریش و روسیه، اینقدر اسب زیر ناپلئون تلف شدن چون خستهشون میکرد مثلا. یه جوری که انگار مثلا بقیه سوار کرفس و هویج میشدن یا همه گیاهخوار بودن یا با دم نرم و نازکشون میزدن همدیگه رو میکشتن. یه چیزی که من فکر کنم حواسمون باید باشه این باید باشه که ناپلئون از خارج از طبقه اشراف و اعیان آمد در کشوری که اصلا علیه پادشاهی و علیه اشراف انقلاب کرده و اینا همه در چشم این خاندان‌های سلطنتی اروپایی و آریستوکراسی اروپایی هشداره. از همون موقع این ذهنیت هست تا بالاتر هم که میاد همشون فازشون اینه که این کیه؟ این اصلا نه آداب میفهمه نه احترام سرش میشه. تو فیلم ناپلئون هم هستین، تو فیلم ریدلی اسکات هم هست. من اصرار میبینم توش که نشون بده که ناپلئون آداب نداشت، چه در خلوت دربار چه در دیدار دیپلماتیک رفتارش در شأن مقامش نبود. خیلی داره کارگردان انگلیسی 200 سال بعد از ناپلئون اینو برجسته میکنه، 200 سال بعد از جنگ‌های پرشماری که بسیاریشون بین فرانسه و انگلیسه. مخصوصا بعد از امپراتوری ناپلئون تقریبا همه این جنگ‌ها مستقیم یا غیر مستقیم با انگلیسه. این دوره تاریخ رو اصلا بهش میگن دوره جنگ‌های ناپلئونی. 7 تا جنگ بزرگ و طولانی و بسیار خونبارتر از جنگ‌های انقلابی فرانسه در همین دوره اتفاق میفته. 12 سال اروپا روی آرامش نمیبینه. ائتلاف کشورهای اروپایی که تو این جنگ‌ها درگیرن یک ترکیبی از کشورهای بزرگی مثل بریتانیا، روسیه، پروس، اتریش، اسپانیا، هلند، پرتغال، سوئد و بعد پادشاهی‌های کوچکتری مثل ناپل و سیسیلی و بعضی از دولت‌های کوچکتر آلمانی، یعنی آلمان امروز. ولی یه طرف این جنگ‌ها همیشه فرانسه است و در مقابلش هم مهمترین تأمین کننده مالی نیروهای ائتلاف همیشه انگلستانه. حالا ناپلئون هم میتونه از جنگی به جنگ دیگه بعضی از کشورهای ائتلاف مقابل رو بیاره به سمت خودش، یه ائتلاف کوچکتری برای خودش درست بکنه. در جنگ بعدی حالا بعضی از این مؤتلفینش ممکنه برن در مقابلش. اسپانیا متحد فرانسه است. بعد در اشتباهی که امروز میگن اشتباه تاریخی ناپلئون بود، ناپلئون بهش حمله میکنه، اسپانیا میره میپیونده به ائتلاف مقابل ناپلئون. جنگ مهمی هم هست این جنگ شبه جزیره، جنگ ناپلئون با اسپانیا. اصطلاح گوریلا وارفر، جنگ‌های نامنظم گوریلایی، اونجا بر اولین بار استفاده شده انگار
یه تاکتیکیه که مثلا وقتی یه گروه‌های کوچیکی میخوان بجنگن با گروه‌های بزرگتر، اینا جنگ نامنظم میکنن. خیلی هم مؤثر بوده انگار در جنگ شبه جزیره. ولی در مجموع این 7 جنگ، از جنگ ائتلاف سوم تا پنجم، ناپلئون همیشه طرف پیروزه. همون اول کار امپراتوری مقدس رومو جمع میکنه، از جنوب شروع میکنه، با ترکیبی از جنگ و دیپلماسی اینا رو میگیره، یکی یکی میاد جلو. یاد اون امپراتوری مقدس روم یک سری پادشاهی کوچیک کوچیک منطقه‌ای محلی دیگه، یا حالا باهاشون میبنده یا بهشون اون عناوین و القاب و اینا میده، یا پیوند خانوادگی برقرار میکنه. خلاصش این یا شکستشون میده و تهش اینه که 1806 16 تا حکومت آلمانی یعنی جرمنیک امضا میکنن که ما میشیم کنفدراسیون راین و میگن که ما دیگه رفتیم با ناپلئون. اینجا دیگه معلومه قدرت اول اروپا ناپلئون دیگه، انقدری که تونسته اون تیکه وسط آلمان امروز رو از جلوی دهن این دوتا حکومت جرمن، حکومت آلمانی شمالی و جنوبیش بقاپه، ببره واسه فرانسه. یادمونه دیگه اروپای اول قرن 19 هنوز آلمانی نداریم اینجا. دو تا قدرت جرمنیک داریم، دو تا قدرت آلمانی داریم توش. یکی هابسبورگ اتریش قدیمی، حالا الان میدونیم اون موقع رو به افول بوده در جنوب آلمان امروز. یکی هم پروس جوان جدید نظامی قدرتمند که تو رشد و در شمال آلمان امروزه، که در واقع همین بعدن میشه کل آلمان. اتریش همچین یه هوا پیر و خسته هم هست، 400 ساله دارن حکومت میکنن. پروس ولی مدرن، نظامی، جوون، قدیم، قویه. و وضعیت اونایی هم که اون وسطن یه طوری بود که ناپلئون دید اگه حرکت نکنه بگیرتشون، باید بشینه نگاه کنه که یکی از این دوتا اینا رو ببلعن. و وقتی که قدرتش رو داشت، خودش اومد و کنترل منابع اینها و سیاست‌های خارجی و نظامیشون رو گرفت دست خودش. بعدم کم کم ایالت‌های بیشتری رو به اینها اضافه کرد. اون آلمان وسط بزرگتر و بزرگتر شد ولی یه مشکلی داشت دیگه، یک پارچه نبود. و چون یک پارچه نبود، ناپلئون نمیتونست رابطه دو جانبه درستی باهاشون تنظیم کنه. 40 تا حکومت بودن، 40 نفر اونجا پادشاه بودن حداقل، و دوچار همون پارادوکس تکراری بود. از یک طرفی یک آلمان مرکزی قوی میخواست، از جمله برای اینکه بتونه حائل روسیه بشه، از جمله برای اینکه بتونه باهاش معامله بکنه مستقیم. از طرف دیگه آلمان مرکزی قوی عواقبی داشت که نمیخواست بپذیره اون رو. در واقع همین یه جورایی داستان تاریخ اروپاست که چند قرن این مسئله طول کشید و در قرن 20 هم میدونیم به 2 جنگ جهانی منجر شد بعد از اینکه آلمان متمرکز قوی درست شد اونجا. 4 بار خلاصه ناپلئون اتریش رو شکست میده، پیش میتازه و میره جلو. خودش البته خودش رو نه فاتح میبینه نه اشغالگر میبینه، میگه من دارم امپراتوری میسازم. میره اون بالا با زمین‌هایی که از پروس گرفته وستفالیا رو درست میکنه که مدلی باشه برای بقیه آلمان، مدلی باشه از حکومت ناپلئونی. داداشش رو هم میذاره اونجا پادشاه که مدلی از حکومت لیبرال نشون مردم بده که دیگه نخوان هیچ وقت برن دوباره زیر قدرت پادشاهیای مثل پروس. مدلی از جامعه که کدهای ناپلئونی داره، قوانین ناپلئونی داره، میخواد اونجا به درست کنن. تو همه امورم هست این قوانینه، از اینکه آدما چطوری باشن، خانواده چطوری باشه، مالکیت تکلیفش چطوری باشه، برابری، ارزش‌های انقلاب فرانسه رو صادر کنیم. واقعا در شروع، حداقل در شروع، خیلی از این جنگا تصمیماش به خاطر اینه که ایده های انقلاب فرانسه برای همه خوبه، ما باید کمک کنیم اینا به بقیه اروپا برسه. فرانسه رو باید بکنیم ویترین این کار، وستفالیا رو باید بکنیم ویترین این کار. فرانسه ای در دل آلمان، نهادهای سیاسی و قضایی بر اساس سیستم فرانسوی، همه برابر در برابر قانون، اصلاحات مذهبی، آزادی مذهبی، در حالی که اون موقع ایالت‌های آلمان یا 100% کاتولیک بودن یا 100% پروتستان بودن. این آمده بود اصرار داشت به آزادی مذهبی، هم برای هر دوی اینها هم برای یهودی‌ها، و البته در نتیجه اونطوری که انتظار داشت نشد. برای همینم بقیه ایالت‌های توی کنفدراسیون نیامدن که اون دستورات اجتماعی رو و قوانین رو اجرا کنن و بپذیرن. اشرافی هم که بالاخره اینطوری قدرت از دست میدن مقاومتشون شدیده. کاتولیک‌ها هم خیلی از این اصلاحات رو نمیپسندن، مثلا در باواریا، و خلاصه اونطوری که میخواست نمیان همه اون مدل رو اجرا بکنن. اما هدفش چیه؟ تهش دنبال چیه؟ در مورد این واقعا میشه حالا واقعا طولانی صحبت کرد. ناپلئون
میخواد بره فاتح جهان بشه، میخواد اسکندر جدید باشه که بیاد بره تا هند. اینم میگن بعضیا هدفش این بود. یا اینکه نه، میخواست انگلستان رو از قاره هل بده بیرون، یا قاره اروپا رو از نفوذ انگلستان رها بکنه بیاره در نفوذ فرانسه. من حالا وارد اینش نمیشم، نمیدونم. منتها در عمل چیزی که دنبالش بود توی این جنگ ها و هر وقت پیروز میشد و هر وقت مذاکره میکرد با اتریش و با روسیه و اینها، این بود که یه کاری بکنه که تجارت انگلستان با اروپا مختل بشه. از 1806 شروع میکنن این سیستم قاره‌ای رو پیاده کردن. هر جایی که میگیره در مرزهای مناطقی که کنترل میکنه، سرزمین‌هایی که کنترل میکنه، جلوی وارد شدن جنس انگلیسی رو گرفتن. محاصره اقتصادی کردن، یعنی فرصت تجارت برای فرانسوی ها بیشتر بشه، برای انگلیسی ها کمتر بشه، اقتصاد انگلیس ضعیف بشه و بقیه کشورهای اروپایی هم عملاً یعنی حق انتخاب شریک تجاریشون رو از دست بدن، مجبور بشن با فرانسوی ها کار کنن. این تحریم یا بایکوت، هر چی که اسمش رو بذاریم، یه چیزیه که در آلمان، مناطق آلمان خیلی اجراش میکنه، شدید اجراش میکنه. در هامبورگ، اصلا هامبورگ با تجارت سر پاس، مخصوصا با تجارت با انگلیسی ها. برای همین هم از سر این قضیه ناراضی میشن، قاچاق زیاد میشه. جنسایی که قبلا از مستعمرات می اومدن حالا قاچاقی میان، اگر بیان گرونتر میان، سختتر میان، مثل چای، مثل قهوه، مثل کاکائو، اینا هم از مستعمرات انگلیس می اومدن. سختتر میان، اینا هم نمیتونن مثل قبل صادر بکنن. کم کم حالا تولید محلی از پارچه تا محصولات کشاورزی تا اینا رشد بکنه طول میکشه، ولی شروع میشه. باز این شروع شدنش یه چیزیه که از دوره ناپلئون شروع میشه. صنایعی هستن الان در آلمان که شروعشون برمیگرده به همین دوره ناپلئونی. یه اسمی که شاید برای بعضی از ما آشنا باشه، کروپ یا کراپ آلمانه. کروپ یک شرکت فولادی عظیم، اول قرن 20 بزرگترین شرکت اروپا بود. در جنگ جهانی اول و جنگ جهانی دوم سلاح تأمین میکرد برای ارتش آلمان. برای ما اسمش ممکنه آشنا باشه به خاطر اینکه ایران توش سهم داره، یعنی سهم زیادی داشت. شاه 25% سهامش رو خریده بود به قیمت گزافی البته که خیلی از سهام کم شد و از دست ایران در آمد. الان اگه اشتباه نکنم زیر 5%. ولی این تولیدیه که از همون دوران ناپلئون اوج گرفت. یعنی فولاد انگلیسی رو تحریم کرده بود ناپلئون، بعد گفت جایزه گذاشتیم هر کی بتونه مثل انگلیسی‌ها فولاد تولید بکنه و صنایع فولاد اینطوری در آلمان رشد کردن. اون موقع بسیاری از برنامه‌هاش برای محدود کردن قدرت و نفوذ بریتانیا بود. حتی تلاش کرد با هابسبورگ دشمنش نزدیک بشه، با پروس نزدیک بشه، حتی با روسیه، با تزار الکساندر اول روسیه نزدیک بشه علیه بریتانیا. و وقتی این سیاستاش جواب نداد، فشار زیاد شد. فشار از جمله رو همین مردم این مناطق زیاد شد. نارضایتی زیاد شد. عوارض بود، مالیات بود، صدای مردم در آمد. در آلمان، در اسپانیا، در ایتالیای اشغال شده، هی قاچاقچی بگیرن، حالا هی جنس آتیش بزنن، کنترل رو بیشتر کنن، مردم ناراضی و ناراضی‌تر. این دیگه شباهتی به اون مسیری که ناپلئون می‌خواست بره و می‌خواست به مردم نشون بده ببینین سیستم فرانسوی چه خوبه، این شباهتی به اون نداشت. ضمن اینکه جنگم بود، اینا هی باید سرباز میدادن. جنگ اون موقع مثل جنگ قرن 20 نیست، یعنی تخریبش مثل اون موقع نیست، ولی بالاخره سالها جنگ، مردانی هن که میرن و بر نمیگردن. هی سن سربازا کمتر و کمتر میشه و ناپلئون هی میجنگه. اول داره یه منطقه حائل درست میکنه، ولی بعد این پیشرویش به سمت شرق هی ادامه پیدا میکنه. از نبردهای دفاعی میرسه به نبردهای تهاجمی و در همین حال حالا اروپا هم هی داره وحشت زده تر میشه دیگه. هرچی این گنده تر میشه، بقیه بیشتر تردید میکنن در پیوستن بهش و ائتلافهای روبروش حالا قوی تر میشن، تا جایی که دشمنای ناپلئون دشمنیاشون رو با هم میذارن کنار، میگن در برابر وحشت ناپلئون چاره ای نیست جز این که ما با هم متحد بشیم. و جالب این که وقتی متحدن میشن اولش موفق نیستن. 5 بار جنگ‌های ائتلاف داریم که میخوان ناپلئون رو جلوش رو بگیرن و نمیتونن. جنگ‌های ائتلاف 3 تا 5 مال بعد از یک دوره صلح کوتاه مدته. یه بار روس و پروس متحد میشن، یه بار اتریش و بریتانیا متحد میشن. کافی نیست، ولی تا 1812 ناپلئون همچنان داره میتازه. یه بار مذاکره میکنه با مترنیخ
مترنیک دیپلمات سیاستمدار اتریشی، توی ویدیوی جنگ و صلح دربارش صحبت کردیم، تو ویدیوی قبلی ناپلئون دربارش صحبت کردیم. در شنبرون وین مذاکره میکنه باهاش. چند بار وین رو اشغال کرده ناپلئون. فکر کنید شما وقتی میگیم فتوحات کرده یه لحظه اینطوری ببینید، پاریس رو داره، میلان رو داره، روم رو داره، آمستردام رو داره، برلین رو داره، مادرید رو داره، قاهره هم داره. در این شرایط میاد با مترنیک مذاکره میکنه، یعنی مترنیک میاد پیشش و پیشنهاد صلح میده، ناپلئون نمیپذیره. مترنیک میگه من پروس رو آماده کردم، روس رو آماده کردم، اینا آمادن که بشینن یک سیستم موازنه قدرتی در اروپا درست بکنیم، شما هم بیا بپذیر، اگر نپذیری ما هم میریم میپیوندیم به اونها و دیگه کار تمام میشه. فکر میکنن که ناپلئون در سرپایینیه، یعنی پیک رو رد کرده، قله رو زده و از اینجا به بعد ضعیف خواهد شد. ولی ناپلئون اینطوری نمیبینه، فکر میکنه هنوز داره میره به سمت قله. میگه من با صلح مشکلی ندارم، موافقم، طرفدار صلحم، ولی الان نه، الان شما این که حمله کردین، من دارم به حمله های این ائتلاف ها پاسخ میدم. همه رو در مقابل خودش میبینه، روس و پروس و اتریش و از همه مهمتر بریتانیایی که اصلا توی قاره هم نیست و ناپلئون هم حالا دیده حریف نیروی دریاییش نمیشه، اصلا سراغ حمله مستقیم بهش نمیره. میگه شما همه حمله کردید، من دارم دفاع میکنم، من کارمو بذارید تموم کنم، کارم که تمام شد بیاین درباره صلح و ثبات و موازنه قدرت صحبت میکنیم. نقطه مهمی هم هست این، به خاطر اینکه همون جاییه که ناپلئون از ژوزفین که بچه‌ای به دنیا نیاورده، حامله نشده، داره جدا میشه و بیشتر به فکر جانشین. چه داستانی هم هست واقعا، داستان ناپلئون و ژوزفین. داستان‌های ناپلئون و زنان پرشماره واقعا. عموما هم داستان ناکامی و نرسیدن و این هاست. ژوزفین زنیه که ناپلئون تقریبا یک طرفه عاشقشه. زشت البته واقعا آدم رابطه آدم‌ها رو، رابطه اینقدر پیچیده دو تا آدم رو اینطوری بخواد یک جمله‌ای تعریف بکنه. اینه که کلی کتاب هست و کلی نوشته سبک و سنگین در همین موضوعات نوشته شده. آقای ریدلی اسکات هم این وسط داستان خودش رو گفته که عجیب ترینی نیست که من شنیدم، ولی راستش یکی از عجیب ترین هاست. سوال سخت که ناپلئون و ژوزفین هر کدومشون برای هم چی بودن و چی نبودن بگذاریم. فکت قصه اینه که اینا با هم دیگه بچه دار نشدن و به همین خاطر هم از هم جدا شدن. یعنی ناپلئون جانشین لازم داشت و مجبور شد به طلاق و بعد هم ازدواج دوباره برای اینکه بتونه برای تاج و تختش وارثی داشته باشه و دنبال ازدواجی هم هست که موقعیت سیاسیش رو در اروپا تحکیم بکنه. حالا دختر پادشاه ساکسونی شد، نشد خواهر تزار روس، نشد خواهر امپراتور اتریش، امپراتور سابق امپراتوری مقدس روم. واقعا هم اول به تزار الکساندر میگه، اون که میگه نه، جواب رد میده به خواستگاری ناپلئون از خواهرش که خیلی هم از قرار به ناپلئون برمیخوره. در وین به مترنیک این پیشنهاد رو میده و مترنیک اتریش خوشش میاد. مترنیک دیپلمات حیرت انگیز ماهر اتریشی. گفتیم هابسبورگا چقدر ازدواجی بودن در طول 6 قرنشون دیگه. اینجا هم یک چشمه از همین سیاست، هرچند ابتکارش این بار با هابسبورگی ها نیست، با یه نفر از خاندان هابسبورگ نیست، با مترنیکی که کارگزار اون پادشاهی دیگه. و این میشه یکی از اون جاهایی که بعد از چندمین بار شکست دادن اتریش، مترنیک رفته برای اتحاد پیش ناپلئون و ناپلئون یک همچین پیشنهادی میده. مترنیک هم موافقه، میاد پادشاه هابسبورگ اتریش رو سعی میکنه تشویق کنه و قانع کنه که این خواستگاری رو بپذیره و اونم سختشه. میگه بابا یارو زده منو نابود کرده، حالا من اجازه بدم با دخترم ازدواج کنه، با نوه خواهر ماری آنتوانتی ازدواج کنه که رفقای همین ناپلئون گردنشو زدن، خودش رو همین ناپلئون از وین رانده با خانواده، من هم اجازه به همچین وصلتی بدم، رضایت به همچین وصلتی بدم؟ مترنیک میگه بله. میگه من ایدم اینه که برای نجات اتریش این کار لازمه، اگه شما بله رو نگی این میره داماد روسیه میشه، اون وقت کار ما تمام. واقعیت اینه که ناپلئون همچنان قویه و مترنیک هم همینو داره میگه ما اگه بخوایم دووم بیاریم باید باهاش مدارا کنیم فعلا. و خلاصه اینطوری میشه که این ازدواج سعی میگیره. ماری لویزه میشه همسر ناپلئون، کسی که از بچگی با نفرت از فرانسه بزرگ شده به خاطر نسبتش با ماری آنتوانت، به خاطر پادشاهی سنتی سلطنتی اروپایی بودن، با این بزرگ شده که ناپلئون دشمن اتریشه، ناپلئون دشمن مسیحیته، میاد و
جالبم از حال برای مدت انگار خوشش هم میاد و نظرش هم عوض میشه و بالاخره رفته کنار قدرتمندترین آدم دنیا و حرکت سیاسی مهمی هم هست. پیوند قدرت قدیم و قدرت جدید اروپاست. 1 سال بعدم بچه دار میشن این زوج. کی بین جنگ‌های ائتلاف 5 و 6 هستیم، جایی که حالا الان میدونیم ما که ناپلئون دیگه قله رو زده بود، اوجش رو رد کرده بود، داشت میافتاد تو سرپایینی. در میدان جنگ هم از نبردهای ائتلاف 6 به بعد، یعنی 4 تا جنگ آخر از جنگ‌های ناپلئونی، ورق برمیگرده و شکست‌های ناپلئون شروع میشه و این همون زمانیه که مرگبارترین اشتباه زندگیش رو هم میکنه و حمله میکنه به خاک روسیه. حداقل نیم ساعت 1 ساعت میشه صحبت کرد درباره این که، یعنی هم میشه هم درسته که صحبت کرد درباره این که چرا ناپلئون به روسیه حمله کرد، چرا روسیه از کنار ناپلئون، روسیه با ناپلئون بسته بود، تزار الکساندر پیمان بست با ناپلئون، سر همین پیمانش هم ایران به فنا رفت. میگم حالا قصهشو. ولی چرا روسیه از کنار ناپلئون میره محاصره و تحریم بریتانیا رو میشکنه و میره عملاً کنار بریتانیا؟ اینجا جای چراها نیست واقعا. با 1-2 ساعت خیلی هنر بکنیم بتونیم فقط چه شد رو بگیم، اتفاقات مهم رو بگیم. چه شدش هم اینه که میزنه به خاک روسیه و جنگیدن با روسیه در مرز یه چیزه، کاری که ناپلئون قبلا کرده بود. حمله کردن به سرزمین پهناوری مثل روسیه با اون طبیعت خشن، با اون عمقی که ته نداره، یه چیز دیگه است. در 1812 ناپلئون بعد از اینکه ائتلاف 5 شکست میده، در حالی که درگیر جنگ شبه جزیره هست با مجموعه‌ای از قدرت‌های اروپایی که آمدن کمک اسپانیا، با یه اعتماد به نفس عجیب و بیش از حدی حمله میکنه به روسیه. حمله میکنه، اولش هم یه سری پیروزی به دست میاره، دردسر ندم میره. ارتش ناپلئون با سربازهای البته آلمانی و سوئیسی و هلندی و اسپانیایی و ایتالیایی و لهستانی و فرانسوی با سرعت عجیبی و بدون مقاومت چندانی دیدن میرسه به مسکو. و البته نیروهای روسیه دارن تاکتیکی استفاده میکنن که الان بهش میگیم زمین سوخته، یعنی وقتی میبینن نمیتونن نگه دارن و باید عقب بکشن، نمیذارن چیزی به ناپلئون برسه، آتیش میزنن که نه غذا، نه دارو، نه حتی امکانات برای استراحت سربازا، هیچی به ناپلئون و سربازاش نرسه. برنامه‌اش ناپلئون اینه که یه جایی تزار الکساندر تسلیم بشه، بگه آقا بیا مذاکره کنیم دیگه، بیا این شرط من اینه، شرط تو اینه، بیا مذاکره کنیم، اروپا از این به بعد این شکلی میشه. و ناپلئون هم بهش بگه که شما دیگه با انگلیس نمیتونید تجارت کنید، فقط با ما تجارت باید بکنید. ولی تزار انگار بنای تسلیم شدن نداره، این تاکتیک زمین سوخته رو اجرا میکنه تا خود مسکو، یه طوری که ناپلئون وقتی به مسکو میرسه میبینه شهر انگار شهر رها شده، هیچکی نیست، شهر مسکو انگار خالیه، هیچکی توش نیست. تا آتیش میزنن، داغون میکنن و تحویل ناپلئون میدن و عقب نشینی میکنن. که دل سیاه زمستان روسیه، زمستان وحشتناک روسیه شروع شد. هم سربازای ناپلئون عادت به این سرما ندارن، همین که رفتن تو عمق سرزمین پهناوری مثل روسیه، یعنی پشتیبانی و تأمین امکانات از فرانسه دیگه ممکن نیست براشون. و بعد تیفوس هم میزنه بهشون. شرایط، حالا ناپلئون رو ما قبلا گفتیم، ناپلئون در شرایط سخت آمده، از آلپ گفتیم در چه شرایطی گذشته و اینها، ولی این خیلی داستان متفاوتی. اصلا معلوم نیست کی میتونن از این در بیان. هرچی هم پیشروی کرده وضع ارتشش بدتر شده، بی غذا، بی دارو، وسط سرما، ارتش خسته. 300,000 نفر از سربازانش رو ناپلئون در این جنگ میگن که از دست میده. 1/4 رو تیفوس میگیره یا بیماری های عفونی دیگه میگیره، غذا نیست، میافتن به خوردن اسب‌ها. پر از داستان‌های عجیب و حیرت انگیز این نبرد. تهش ولی اینه که ناپلئون مجبور میشه عقب نشینی کنه و همین میشه شروع شکست‌های اساسی ناپلئون. این اولین عقب نشینی ناپلئونه. یه جوری داشت جلو میرفت که وقتی برای اولین بار حالا یا سیاسی یا نظامی عقب نشینی کرد دیگه افتاد. خودش هم میگفت من از پس آدما و ارتشای اینا برمیام. اونی که حریفش نشدم طبیعت بود، اونی که حریفش نشدم زمستان مسکو بود. یک شب 30,000 اسبم رفت. درستم میگفت. ولی خب
در اصل در برابر روسیه شکست خورده بود دیگه. تاکتیک روسیه و طبیعت روسیه. بعدش هم ورق جنگ در شبه جزیره هم که ناپلئون از قبل درگیرش بود برگشت. حالا ائتلاف ششم کشورهای اروپایی از ضعف ناپلئون هم استفاده کردن و دیگه حمله. اینجا دیگه سلطنت‌های اروپایی، محافظان سنت پادشاهی همه دست به دست هم میدن واقعا و میرن به جنگ ناپلئون. ائتلاف ششم قدرتمندترین ائتلاف اروپایی که تا اون موقع علیه ناپلئون درست شده و از اون طرف هم ائتلاف سمت فرانسه ضعیف‌ترینیه که تا حالا بوده. چند تا از تو همون کنفدراسیون راین هم رفتن پیوستن به دشمنانش. اتریش هم همین اتریشی که دامادی ناپلئون رو به دامادی پذیرفته بود، مترنیک دوباره تغییر جهت میده. بعد از اینکه ناپلئون در مسکو شکست میخوره شروع میکنه یک کارزار دیپلماتیکی رو شروع کردن که برن ائتلاف بزرگ ضد ناپلئون رو توش باشن و نقش محوری هم توش داشته باشن. پادشاه اتریش هم شاکی که بابا من هیولای اروپا رو کردم داماد خودم، بدنامیشو به جون خریدم، حالا که همه فوشا رو خوردم برم تیم عوض کنم. و مترنیک میگه آره ما وقتش شده که دیگه فرمون رو خودمون بگیریم دستمون. خیلی موقعیت عجیبیه ها. یعنی از اون جاهایی که ما الان باز با خرد پسنگر تاریخی خودمون میگیم که مترنیک هم تصمیم اولش که بریم پیش ناپلئون و ازدواج رو بپذیریم این حرفا درست بود، هم الان که میگه بریم جلوش وایسیم درست بود، چون اولین فرصتی که تونست بهش نزدیک شد و همچی که شرایط برای جدا شدن مناسب شد جدا شد. اما امپراتور اتریش اون موقع اینطوری نمیدید. اون موقع میگه من اون دفعه حرف تو رو گوش کردم رسوا شدم، چرا دوباره باید بیام حرف تو رو گوش بدم که برعکس حرف اون دفعته و باز هم برعکس حرف بقیه مشاورانم. اون موقع هم همه خلاف تو فکر میکردن ولی گوش میده. نهایتا مترنیک اصرار میکنه که نه، الان هم روسیه هم پروس برای اتحاد با ما آماده هستن. آلمانیایی هم که از ناپلئون ناراضیان میان پشت ما. اگه قبلا بخش‌هایی از ارتششون میآمدن جلوی ناپلئون، انگار همه ملتاشون الان دارن میان و به خط میشن. و ناپلئونی که میگفتن نبوغ نظامی داره، هنر رزمش اینه که با غافلگیری مبهوت میکنه حریف رو، الان دیگه بعد 10 سال جنگیدن باهاش قلقش آمده بود دستشون. هم کشته بیشتر میداد، هم پیروزی‌های تاکتیکیش کمتر بود، آمار تلفاتش بالا رفته بود، جنگ‌ها ادامه دار شده بود، فشار اقتصادی کم کم اون تصویری که ناپلئون درست کرده بود شکست ناپذیر شروع شد خراب شدن. بعدش هم مردم به این که آقا چیه این همه کشت و کشتار و اینا کی تموم میشه؟ اروپا خراب شد همش. سربازای آلمانی که مشتاقانه قبلش در ارتش ناپلئون می‌جنگیدن الان کم کم ارادهشون، رغبتشون کمتر شد که برن روسیه بجنگن، برن اسپانیا بجنگن. تو روسیه هم حالا بیشتر آلمانیا بودن و لهستانیا بودن و اینا بودن که قربانی شدن. خلاصه همه اینها به اضافه پول انگلستان این ائتلاف ضد ناپلئون رو قوی‌تر کرد و این دیگه ائتلافی هم هست که خود مترنیک طراحی کرده با این پایه مشروعیت که ما میخوایم ناپلئون رو شکست بدیم، بیایم یک کنفرانس صلحی برگزار کنیم، ببینیم چطوری میشه، چه کار میتونیم بکنیم که دیگه جنگ نشه. صلح پایدار میخوایم در اروپا به توافق برسیم. همه قبول کردن بیان جز فرانسه. فرانسه رو باید یه کاری کنیم به زور بیاد. اگه ناپلئون نمیاد ناپلئون رو شکست بدیم، یکی دیگه از فرانسه بیاد. همه جمع بشیم یه کاری کنیم فرانسه بیاد در کنفرانس صلح حاضر بشه. همون اتفاقی هم هست که میدونیم میفته دیگه. ویدیوهای کنفرانس وین رو ببینید، ویدیوی جنگ و صلح اسمش. الان هر چی سعی میکنه ناپلئون نگه داره مترنیک رو و هابسبورگ و سمت خودش بترسونتشون از روس‌ها، موفق نمیشه و درست هم هست. این بار دیگه ناپلئون شکست بدی میخوره، یک طوری عقب نشینی میکنه، میاد عقب، همه اون کنفدراسیون راین دیگه میپاشه از هم، همه رو از دست میده، یه طوری از راین رد میشه که دیگه هیچ وقت برنمیگرده اونور به آلمان. میان نیروهای ائتلاف جلو دیگه، میان پاریس رو میگیرن. حالا ناپلئون خودش بیرون از شهره، اولش هم میگه برم برگردم بزنم پاریس رو پس بگیرم، ژنرالاش میگن آقا وا بده، رها کن، شکست خوردی. معامله هم که دارن بهت پیشنهاد میدن معامله بدی نیست، نمیکشنت، زندانیت هم نمیکنن، اینو امضا کن، میفرستنت به یک جزیره ای، در واقع یک جزیره رو بهت میدن وسط مدیترانه نزدیک همون زادگاهش، برو اونجا، میگن برو اونجا در تبعید باش، حالا در غرب توسکانی 50 کیلومتر با همون کورس فاصله داره، طبیعت و آب و هواش هم شبیه اونجاست.
و اونجا هم زندانی نیست، میگن برو اونجا حاکم اونجا با 600 تا هم سرباز بهت میده و امضا میکنه. ناپلئون امضا میکنه، میره به جزیره البا. مجازات سخاوتمندانه ای هم هست واقعا. حالا چرا نمیکشنش خودش باز دوباره موضوعیه. بعضیا میگن به خاطر اینکه محبوب، همچنان نمیخوان شهیدی و قهرمانی درست بشه. بعضیا میگن این اصلا امپراتور سنتی نیست اون موقع دیگه در اروپا که امپراتورها هم دیگه رو بکشن. حرف سر اینم خلاصه زیاده و این پادشاهی اروپایی هم بالاخره به آرزوشون میرسن. اون بربن ها رو، پادشاهی‌های قبلی فرانسه رو برمیگردونن. یه لویی 18 هست، لویی 16 رو گردن زدن، 17 اصلا به حکومت نرسید، ولی لویی 18 رو دوباره برمیگردونن و میکننش پادشاه فرانسه. لویی 18 خودش چند وقت پیش یه نامه نوشته بود، چند وقت پیشش یه نامه نوشته بود به ناپلئون که بله من، تو سردار قوی هستی و ژنرالی و منم که پادشاهم و بذار من بیام به قدرت، ما با هم کارو جلو ببریم، تو تنهایی از پسش بر نمیای اینا. ناپلئون بهش مینویسه شما بخواب، از بازنشستگیت لذت ببر، فعلا منم مزاحمت نمیشم، شما هم خیلی کاری به این مسائل نداشته باش. ولی همین بابا رو برش میگردونن به سلطنت و خودشون هم میرن قدرت‌های اروپایی میشینن در وین به طراحی سیستم جدید اروپا و دنیا، موازنه قدرت جدید که همون چیزی که میگم به ناپلئون هم پیشنهادش داد مترنیک، ولی ناپلئون اون موقع نپذیرفت و حالا میخوان بعد از ناپلئون این رو درست کنه. مسئله اینم که ناپلئون نپذیرفت، حالا یه مقدار مسئله این بود که خودش رو در سربالایی میدید، همچنان یه مقدارم این بود که ناپلئون میگفت قدرت سیاسی که اینها دارن، قدرت سلطنت، خاندان، نمیدونم قرنها حکومت هرچی هست، من قدرتی که دارم از قدرت نظامیم ناشی شده. به یک جایی رسیده بود ناپلئون که صلح کردن، مصالحه‌ای رو، کانسشنی رو پذیرفتن مشروعیتش رو از بین میبرد، یا حداقل میترسید که از بین ببره، دیگه اون فاتح مقتدر نباشه. میگفت من فقط وقتی میتونم وایسم و جلو نرم که رو قله باشم. خیلی حرف مهمی زد به مترنیک. گفت من مثل پادشاهای شما نیستم که 10 بارم اگه شکست بخورم امپراتوری و آب و اجدادیم سر جاش بمونه. من همه چیزی رو که دارم خودم ساختم، بیام پایین تمومه، از من نترسن، کارم ساخته است. خلاصه اون موقع معامله نمیشه و بعد که ناپلئون رو شکست میدن میفرستن به تبعید، میشینن به مذاکره و این حرفا. ولی میدونیم وسط اون مذاکرات ناپلئون دوباره برمیگرده. ناپلئون از همون جزیره‌ای که هست 10 ماه نشده یه قایقی جور میکنه و یه سری سربازم داره و میدونم که اینا وسط مذاکرات وین گیر کردن، کارشون پیش نمیره. میدونه هم که خودش همچنان محبوبه. ناپلئون کاریزماش خیلی زیاد بود، نمیگم بی‌نظیر بوده ولی خیلی زیاد بوده. برمیگرده با قایق، میاد خودشو میرسونه جنوب فرانسه، راه میفته به سمت پاریس. به لویی 18 خبر میدن، یه ارتشی میفرسته که بره جلوشو بگیره. ارتشی میره جلوی ناپلئون، یه جمله ناپلئون میگه کافیه اینا اسلحه رو بندازن بیان پشت سرش. نشونه گرفتن به سمتش که بزننش. ناپلئون میگه من امپراتور شمام، کی میخواد امپراتور رو بزنه؟ هر کی میخواد بزنه من آمادم. کاریزمایی داره که از سخنرانی و اینها نیامده، کاریزماش از برد واقعی در جنگ به دست آمده. یعنی مبناش واقعیه و البته بعدن حالا قصه های با اغراق در اون پیروزی ها ساخته و اینا هم بهش کمک کردن. استاد پروپاگاندا بود ناپلئون. از همون اول کارش روزنامه خریده بود، با ابزار پروپاگاندای اون روز، با روزنامه، با نقاشی کنترل میکرد، روایت رو کنترل میکرد، ولی روایتش رو دست پوچ درست نمیکرد که بعد جنگ روایت رو بخواد باهاش ببره. دستش پر بود. فاتح مصر بود، فاتح ایتالیا بود. اون وقت روایتی که از این فتحاش میساخت از واقعیت فتحش باشکوه تر بود، ولی فاتح بود. اول سربازایی که آمدن جلوش وایسادن، حالا قرار بود مثلا بگیرنش، میدونستن طرف نابغه است. بجز این که حالا قهرمانشونه، امپراتورشون هم بوده و احتمالاً علاقه هم بهش داشتن، میدونستن این نابغه است در تاکتیک های نبرد، در آرایش نیرو، در زمانبندی حمله، در شکل حمله، در لوجستیک، به سند پیروزی هاش براش جنگیده بودن. میدونستن بسیار شجاعه. مشهوری که ناپلئون همیشه در جنگ کنار سربازاش بود، به شکل عجیبی وسط میدان نبرد بود. قطعا خیلی هم خوش شانس بود که زیاد زخمی نمیشد، زخمی خاصی واقعا نشد در این همه جنگ. حالا این قصه رو بذارید کنار امپراتوری بزرگی که واقعا در یک دوره‌ای با پیروزی‌های
پشت هم بر مجموعه‌ای از کشورهای اروپایی ساخت برای فرانسه. اینا چیزایی هستند که دل یک سرباز رو خیلی بیشتر از یک سخنرانی قرار و آتشین به دست میارن. این هم میشه که وقتی عملاً شورش کرده علیه امپراتور جدید، از تبعید فرار کرده آمده، هیچ کی شلیک نمیکنه. نه تنها شلیک نمیکنه، میان پشتش، بعدم همینطوری میاد تا پاریس. خبرش که میاد پایش، لویی 18 فلنگو میبنده میره و پاریس بدون مقاومت تسلیم ناپلئون میشه. دوره‌ای شروع میشه که میگن دوره 100 روزه است، در تاریخ فرانسه بهش میگن. تو همین 100 روز هم سعی میکنه یک سری اصلاحات اقتصادی و حقوقی و اینها بیاره. اولا پیغام صلح میفرسته برای انگلیس، ولی همچی که این برگشته، قدرت‌های اروپایی میدونن که جنگ ناگزیر، وحشت اروپاست که دوباره برگشته، زخم خورده هم هست. خیلی سریع ائتلاف هفتم علیه ناپلئون شکل میگیره، جنگ شروع میشه و این بار جنگ اصلا طولانی نیست. مردم هم از جنگ خسته شدن. جنگ‌های بی انتهای ناپلئون و این وضعیتی که تمام اروپا دیگه علیه فرانسه متحد شده بود خسته‌شون کرده بود و ارتش ناپلئون در نبرد سرنوشت سازی که معروف شد به نبرد واترلو شکست میخوره از ارتش چند ملیتی که میاد و توش هم انگلیس هست و هم از این طرف پروس میاد، آخرش بهشون ملحق میشه و خلاصه شکست میخوره و دوباره تبعیدش میکنن. این بار میفرستنش یک جایی که دیگه نتونه برگرده، یه جایی که تا نزدیکترین خشکی 2000 کیلومتر فاصله است، یعنی یه تهران استانبول با غرب آفریقا فاصله داره. میره اونجا و 6 سال بعد هم در تنهایی میمیره. شایعاتی بود بعدن که حالا انگلیسی‌ها کشتنش و اینا، ولی 2008 بررسی‌های پزشکی کردن، گفتن که نه، سرطان معده واقعا داشته و در تنهایی هم مرد. فاتح بزرگ اروپا که زندگی رمانتیک پرداستانی هم داشت، از دزیره تا ژوزفین تا ماری لویزه تا کلی زنان دیگری که در زندگیش بودن، وقتی که مرد نه از قدرتی که جمع کرد خبری بود، نه همسری یا معشوقه‌ای در کنارش بود. چنان شخصیتیه ولی که اسمش با بهانه و بی بهانه هنوز بهمون یادآوری میشه. درباره کاراش هم حالا یه کوچولو صحبت میکنیم، حالا چیزای مهمی مثل قوانین ناپلئون یا سیستم آموزشی فرانسه، سیستم اداری فرانسه، یا چیزایی مثل لباسای ناپلئون، چطوری ژست میگرفت، یا چیزایی که حالا شاید ربطی هم واقعا بهش ندارن، فلان تاکتیک شطرنج، شیرینی ناپلئونی که کیک ناپلی بوده در واقع در اصلش دیگه، منتها اسم ناپلئونی جذاب‌تر، اسم اونو گذاشتن روش. ویل دورانت تاریخ اون دوره رو بهش میگه عصر ناپلئون. چرچیل که نخست وزیر کشور دشمن شماره 1 ناپلئونه، تو کتابش میگه از زمان جولیوس سزار اروپا مرد عملی مثل ناپلئون به خودش ندیده بود. مارکس یکی از مهمترین نظریه‌هاش درباره مبارزه طبقاتی رو میذاره کتاب 18 برومر لویی بوناپارت. ارجاع میده به کودتای 18 برومر ناپلئون علیه جمهوری ضعیف دیکتاتورها و توضیح میده که وقتی طبقات اجتماعی از جنگ و نزاع با هم خسته شدن، هیچ کدومشون نمیتونن بر دیگری غلبه بکنن، راضی میشن که یک شخصیت مقتدری، یک دولت سرکوبگری خارج از این دعوای سیاسی بیاد و همه نیروهای سیاسی رو سرکوب کنه، به شرط اینکه بتونه امنیت رو، اداره امور روزمره جامعه رو تضمین کنه. این اصطلاح دولت بوناپارتی تا ادبیات علوم سیاسی امروز هم همچنان رایجه. و البته که قضاوت‌ها درباره ناپلئون مختلفه، قطعاً مختلفه. هستن کسایی که میگن همین که اقتصاد فرانسه رو تثبیت کرد، اینکه این مجموعه قوانین مدنی رو تدوین کرد، اینکه شعارهای انقلاب فرانسه رو تونستن صادر کنن به اروپا، اینا اثرش خیلی موندگارتر و خیلی مهمتر از حتی جنگ‌های ناپلئونی بود. واقعا هم خیلی از آرمان‌های انقلاب فرانسه رو بدون اینکه حالا به نظام سیاسی جمهوری وفادار باشه که دستاورد انقلاب بود، خیلی از آرمان‌ها رو تونست تثبیت بکنه. خودش ناپلئون میگفت انقلاب فرانسه تمام شد، من انقلاب فرانسه. آزادی مذهبی رو واقعا برقرار کرد، هم کلیسا رو محدود کرد، هم تندروهای ضد دین رو که کشیشا رو میکشتن. سیستمی برقرار کرد که دیگه حالا القاب اشرافی موروثی نباشن، قابل خرید نباشن، به جاش یک راهی باشه برای این همین لقب دادن، نشان دادن، یه راهی باشه برای تقدیر از کسانی که کار مهمی کردن، حقوق و مزایای ویژه‌ای برای شخصیت‌های برجسته در علم و هنر گذاشتن. ولی این همه قصه نیست.
اینم هست که ناپلئون قدرت رو دوباره جمع کرد دست یک نفر. یعنی بزرگترین دستاورد انقلاب فرانسه هوا شد. سرنوشت کشور رو بدی دست سلیقه پادشاه یا امپراتور. حالا به فرض ناپلئون اصلا حقوقی رو که انقلاب فرانسه برای مردم قائل شده بود بهشون داد. اگر جانشینش نداد چی؟ اگر جانشینش سلیقش با ناپلئون متفاوت بود، خیلی راحت میتونه با نظام سیاسی که ناپلئون درست کرده خیلی راحت میتونه وضع رو برگردونه به روال سابق یا حتی بدترش بکنه. میشه که بدترم بشه. خود ناپلئون یه جاهایی بدتر کرد. در زمینه حقوق زنان بدتر کرد. در زمینه بردهداری بدتر کرد. انقلاب دستاوردهای خوبی رسیده بود. ناپلئون خیلی خوشش نمی آمد از ورود زنها به جامعه و به خصوص به سیاست. هیچ حق سیاسی تقریبا برای زنها قائل نشد. بعدش هم برای اینکه اقتصاد به تحرک در بیاد احتیاج داشت به نیروی کار ارزون، بردهداری رو که با انقلاب لغو شده بود دوباره برگردوند. آزادی بیان رو، حق تشکیل انجمن‌ها و گروه‌ها رو، اینا رو همه رو از بین برد و همه اینا رو در حالی میکنه که داره وضع اقتصاد رو خوب میکنه. بودجه رو داره متوازن میکنه. گفتیم وضع ارزش پول فرانسه به کجا رسیده بود بعد از انقلاب. از اون وضعیت نجات میده. تجارت رونق میگیره، از جمله به کمک تحریمی که علیه کالاهای انگلیسی درست کرده در اروپا. خزانه خالیه عملا. وقتی که به قدرت میرسه خزانه در واقع پول خیلی کمی توش هست، نه که خالیه. ولی نظام مالیاتی رو عوض میکنه، مالیات غیر مستقیم درست میکنن. درآمد مالیاتی دولت توی 6 سال 400% رشد میکنه، در حالی که مالیات کشاورزا حتی کم هم شده. حالا همه اینا مثبت داره منفی داره دیگه. بوروکراسی منظم‌تر شده، کارآمدتر شده، ولی سیستم اداری متمرکزه. بعد 200 سال هنوز بعضیا میگن که اگه سیستم اداری در فرانسه کنده، اگر سنگینه، اگر هرچی هست، میراث زمان ناپلئونه. وضع خزانه بهتر شده، حالا خرج برای تجهیز ارتش و برای لشکرکشی و اینا هست، ولی نظام تامین اجتماعی هم درست شده. فقیرترین اقشار دارن یه سرویسی میگیرن. از اون ور جاده داره ساخته میشه، کانال داره کشیده میشه، باز حمل و نقل آسان‌تر میشه، تجارت آسان‌تر میشه، تولید کشاورزی بالا رفته، سطح رفاه بالا رفته. در جامعه‌ای که سیر کردن مردم شده بوده معضلی، اینا پیشرفت‌های بزرگیه. ولی من دوست دارم واقعا هر دفعه که میگم اینا پیشرفته اون طرفشو بگم، ولی در حالیه که اصناف و اینا، اصلا کارگران و کشاورزان اینا اجازه ندارن تشکلی چیزی درست بکنن. در فرانسه که انقلاب کرده، آزادی، برابری، برادری، اصول آزادی به طور کلی داره نادیده گرفته میشه. اون اصل آزادی کلا داره نادیده گرفته میشه. منتها خب حالا نون برای خوردن بیشتر شده. یا پاریس خیلی آبادتر شده. فاضلاب از آب مصرفی مردم جدا شده. بهداشت عمومی، سلامت ساکنان پاریس سطحش رفته بالا. اولین شبکه زیرزمینی فاضلاب پاریس 30 کیلومتری همین زمان ناپلئون ساختنش. یا هنر و دانش، اینکه آمد بین مردم، اینم از شعارهای انقلاب فرانسه و بعدش حالا حکومت ناپلئون خیلی تأثیر داره. اصلا مثلا در موزه‌داری، در نمایش آثار هنری برای مردم در کل دنیا. ناپلئون وقتی امپراتور شد موزه هنرهای زیبای پاریس رو داد بسازن، یکی از اولین موزه‌های فرانسه. و موزه لوور رو که زمان لویی 16 هم بود، موزه سلطنتی بود و البته قبل از انقلاب یه مدت کوتاهی باز شده بود، دوباره باز کرد برای بازدید عمومی. در زمان خودش آثار خیلی زیادی رو اضافه کرد به موزه. دروازه پیروزی رو داد ساختن در پاریس به یادبود سربازان کشته شده فرانسوی که امروز هم از یادمان‌های مهم پاریس. پل‌های مهمی روی سن ساختن. کانال‌هایی رو دستور داد بسازن برای تأمین آب و برای قایقرانی و اینا که کانال‌ها هنوزم مهمن. دوره طولانی نیست دوره ناپلئون، ولی در شهرسازی و بالا بردن کیفیت شهر پاریس دوره بسیار مهمیه. نمیشه واقعا به راحتی اینا رو گذاشت روی کفه ترازو، یه حکمی داد که مثبت بود منفی بود. خیلی قضاوتمون بستگی داره که به هر کدوم از این کارا چقدر وزن میدیم و حتی وزنی هم که به اینا میدیم شاید در طول زمان بالا پایین بشه، در طول تاریخ بالا پایین بشه، ما خودمون نگاهمون ممکنه عوض بشه، بالا پایین بشه. ولی برای اینکه بتونیم قضاوت درستی داشته باشیم حتما لازمه وقایعی رو که ناپلئون مسببش بوده اول بدونیم. و من امیدم اینه که این ویدیو کمک کرده باشه حداقل اون دید تاریخی حداقلی و پایه‌ای رو به این دوره مهم تاریخ جهان
پیدا بکنیم. و خیلی دوست دارم که درباره ناپلئون و ایران هم یک کمی بگم. توی ویدیوی قبلی ناپلئون، ویدیوی تا زمان امپراتوری، گفتم که رابطه حکومت‌های مسلمان، حالا هم ایران قاجاری و هم عثمانی، اینا رابطه پیچیده یه خورده با فرانسه. حالا اینجا یه خورده بیشتر درباره رابطه ایرانش صحبت بکنم. ایران همسایه هند منبع اصلی درآمد انگلستانه. ناپلئون جنگش با انگلیسه. ناپلئون مخصوصا از وقتی دیده زورش به نیروی دریایی انگلیس نمیرسه، یه راهی که داره اینه که بره در هند نفس امپراتوری رو بگیره. پس میاد یک صحبتایی هم با ایران قاجاری میکنه. ایران قاجاری یعنی چی؟ یعنی کی؟ زمان تاجگذاری ناپلئون، فتحعلی شاه پادشاه ایران، جنگاور جوانی بود فتحعلی شاه خودش. اونم تصویر ما ازش تصویر مخدوشیه و خیلی تحت تاثیر تاریخ نگاری مغرضانه است. فتحعلی شاه اگر قوی نبود نمیتونست اون همه مدعی تاج تخت رو بزنه کنار و حالا نه تنها قدرت خودش رو بلکه بعداً ولیعهدی و نیابت سلطنت عباس میرزا رو تثبیت بکنه. عباس میرزا پسر بزرگی فتحعلی شاه نبود ولی گذاشتش نایب السلطنه و از دارالسلطنه تبریز از جمله همه امور دیپلماتیک دست عباس میرزا بود. موقعی هم هست این که ایران یک چند دهه‌ای درگیر جنگ داخلی و بی‌ثباتی و اینا بوده و تا ثباتی بهش حاکم شده یک نگاهی تونسته به اطرافش بکنه، دیده که دو تا قدرت بزرگ جهانی آمدن پشت دیوار دارن هل میدن. ساندویچ شده ایران بین روسیه و انگلیس. الان که ما با خرد پسنگر تاریخی نگاه میکنیم میدونیم در قرن 19 چه بلایی سر ایران آمد. میدونیم اون موقع آغاز سراشیب سقوطی که از بعد از آقا محمد خان شروع شد، به تدریج همه فتوحات آقا محمد خان در قفقاز از دست رفت و بعد برای اینکه بتونه در اون دنیای پرآشوب از خودش محافظت بکنه، ایران شروع میکنه وسط بازی بزرگ قدرت‌های اروپایی به یه طرف نزدیک بشه، در این موازنه قدرت خیلی سخت و پیچیده خودش رو حفظ کنه. سیاستمدار ایرانی داره اون موقع تمرین میکنه، این وضعیت جدید رو پیدا کرده، واقعا ابزار دستش هم کمه، سیاستمدار کاردان و اینا هم نیست و واقعا دورش هم نیست، دور بوده از دنیا و حالا میخواد پیدا کنه که چطوری بازی کنه با این وضعیت. از جمله کاری که میکنه اینه که به ناپلئون نزدیک میشه. ناپلئونی که حالا برخلاف روسیه و انگلستان به نظر میرسه طمع ارزی مستقیمی حداقل به ایران نداره. چون انگلستان و روسیه دارن، ولی در طول قرن 19 هم میبینیم که این بینش غلطی هم نبود. دو تا نامه رد و بدل میشه بین ناپلئون و فتحعلی شاه. ناپلئون میگه که شما هم مثل ما از روسیه و انگلستان واهمه دارین، بیاین کمک. یک ژنرالی از سپاه فتحعلی شاه هم میره پاریس و عهدنامه فینکنشتاین رو نهایتاً با ناپلئون میبنده که فرانسه بیاد کمک ایران که هم گرجستان رو از روسیه پس بگیرن، هم ارتش ایران رو مدرن کنن و بازسازی کنن و توپ بدن و معلم بدن و مهندس بدن و چی بدن و اینها. در مقابل ایران چه کنه؟ ایران یک، بریتانیایی ها رو از ایران بندازه بیرون. دو، در هند باهاشون وارد جنگ بشه، یعنی افغان ها رو بفرسته به جنگ بریتانیا در هند. و اگر هم ناپلئون عزم هند کرد، راه افتاد لشکر بکشه به هند، ایران بهش راه بده، بندرهای کنار خلیج فارس رو در اختیارش بذاره. اولش هم واقعا ناپلئون یک کارهایی در راستای این پیمان میکنه. یک ژنرال فرانسوی به نام گاردان رو میفرسته ایران، یک کمک‌هایی هم برای آموزش ارتش میکنن، ولی بعد دیگه خیلی زود میره با روسیه پیمان میبنده، متحد روسیه میشه و این موازنه‌ای که دیگه به نفعش نیست رو عوض میکنه و بعدم روسیه با خیال راحت وارد جنگ با ایران میشه و قفقاز رو پس میگیره. صحنه حالا واقعا پیچیده است. روسیه تقریبا همزمان با به قدرت رسیدن ناپلئون یک تزاری توش به قدرت میرسه، تزار الکساندر یکم. حالا اونم داستانی واقعا داره، اونم شخصیت عجیبیه. خلاصه اون میتونه که سرزمین‌های جنوبی روسیه رو و منطقه قفقاز رو که آقا محمد خان برای ایران تثبیت کرده بود پس بگیره و بعد حالا در اروپا هم مثل خیلی دیگه از قدرت‌های اروپایی رابطه خیلی پرفراز و نشیبی داره با ناپلئون دیگه. همونی هم هست گفتیم که ناپلئون می‌خواست با خواهرش ازدواج کنه، گفت نه. همین فراز و نشیبش کار دست ایران قاجاری هم میده. قرارهای ناپلئون با ایران رو همین به هم میزنه، قرار ناپلئون با عثمانی رو هم همین به هم میزنه. ایران و عثمانی هر دو به فرانسه
به فرانسه ناپلئون به عنوان راه نجات نگاه می‌کردن. حواسمون اگه باشه 100 سال بعد از اینم با ظهور آلمان دوباره همین اتفاق افتاد، مخصوصا ایران که فشار دو قدرت بزرگ رو داشت حس می‌کرد. ولی خلاصه اون موقع هم در زمان ناپلئون هم اوضاع طور دیگری شد و ناپلئونی که جلوی روسیه بود رفت کنار روسیه و خلاصه ایران و عثمانی همین وسط قربانی شدن. یک صحنه مهم دیگری هم از اون دوره در تاریخ ما نقطه مهمی شده که خیلی یادآوری میشه. صحنه‌ای که همین ژنرال گاردانی که گفتیم میره دیدن عباس میرزا و عباس میرزا بهش میگه که آقا شما چی دارین که ما نداریم؟ چرا وضع شما اونه وضع ما اینه؟ شما چی کار کردین که ما نکردیم؟ بگین ما هم یاد بگیریم، ما هم برسیم اون جایی که شما هستیم. تاریخ توسعه ایران رو وقتی میخوان مرور کنن خیلی از این نقطه شروعش میکنن. البته حالا بعد از اینم ایران سعی میکنه بره به قطب مخالف ناپلئون، یعنی بره به سمت انگلستان، با انگلستان علیه تهدید روسیه ببنده و بازم در نهایت البته چیزی گیرش نمیاد. حالا در تاریخ ایران این دوره‌ای که مدام از قدرت‌های بزرگ اروپایی بازی میخوره، دوره خیلی تلخیه، با ناراحتی و تحقیر ازش یاد میکنن و درست هم هست. البته نتایجش جز فاجعه و رو دست خوردن چیزی نبود برای ایران، ولی یه خورده منصفانه تر اگر نگاه بکنیم، با توجه به کانتکست و امکانات و اینا نگاه کنیم، شرایط واقعا پیچیده است. ایران شکی نیست که ضعیف اون موقع به نسبت، ولی این فقط ایران نیست که این وضع براش پیش میاد. کشورهای به مراتب قدرتمندتری، حتی امپراتوری مثل عثمانی هم کم و بیش شرایطش در برابر ناپلئون همینه. چرخش ها خیلی سریعه و خیلی پیچیده است. یه نگاهی به ترکیب ائتلاف‌های اروپایی که تو جنگ‌های ناپلئونی مدام سمتشون عوض میشه بندازیم. امپراتوری هابسبورگ کنار گوش ناپلئون، وسط جنگ از این ور میپره اون ور، بعد دوباره از اون ور میپره این طرف. تحرک دیپلماتیک خیلی زیاده. بعد اینا دورن، اینا اصلا دست و پای دیپلمات ایرانی و سیاستمدار ایرانی به اینا نمیرسه. حالا اینطوری که ببینید درسته که اینها کفایت نداشتن، ولی موفق نبودنشون واقعا خیلی هم شاید عجیب و غیر منتظره نباشه. با وضع اون روز ایران و حاکمان ایران خیلی هم ابزاری برای اینکه در این شرایط سخت بتونن خوب بازی بکنن نداشتن. فیلم ناپلئون هم بگم چند جمله. تا اینجای ویدیو چند بار که ازش گفتم فقط بد گفتم فکر کنم، و البته باز خیلی از بدیاش هم نگفتم. منتها بالاخره هر داستانی و هر روایتی از چنین شخصیتی نتیجه یک سری انتخاب هایی که سازنده هاش دارن میکنن دیگه، نویسندش، کارگردانش، تدوینگرش، اینا یک سری تصمیمایی گرفتن. از همش مهمتر تصمیم این که چی بگیم، چه قصه ای رو بگیم. این فیلم تصمیم گرفته همه قصه رو بگه. من حالا البته فعلا نسخه اولیه‌اش رو دیدم، یه نسخه 4 ساعته هم انگار قرار ازش بیاد. حالا من الان که دارم ضبط میکنم این نسخه نیومده، ولی تو همین نسخه انتخاب‌های فیلم خیلیاش به نظرم عجیب بود. حالا بعضیاشو منطقشو فهمیدم، مثلا اون نبرد آسترلیتز که خیلی قشنگ درستش کردن، به یاد ماندنی تصویر شده واقعا تو فیلم، ولی واقعیت انگار نداره، انگار خیلی دور از واقعیت، اونطوری تو پا میخوره وسط یخ و اینا. اینو دلیلشو ولی میفهمم چرا انتخاب میکنن، چون قشنگ. یه سری انتخاب ها رو هم دلیلشو واقعا نفهمیدم که مثلا چرا از واقعیت تاریخی دور شدن. مثلا زمان مرگ جوزفین رو نفهمیدم چرا اشتباه باید نشون بده. ولی حالا از همه اینا گذشته من از دیدن فیلم لذت بردم. حالا شاید چون چند هفته با داستان ناپلئون داشتم کشتی میگرفتم خودم و میخوندم و میدیدم و گوش میدادم و مینوشتم و یادداشت برمی داشتم و اینا، و به خاطر این نمای کاملی داشتم و بعد این فیلم کمک کرد که خیلیاش برام تصویری بشه. شاید به این خاطر، شایدم واقعا فیلم خیلی بدی هم نبود. نظر یه خطی اینه که من خوشحالم که این فیلمو دیدم و راضیم از وقتی که بهش دادم، هرچند فیلم خیلی خوبی نبود. در مقایسه مثلا من فیلم واترلو رو که 50 سال پیش ساخته شده و تمرکزش فقط یا بیشتر روی خود نبرد واترلو خیلی بیشتر دوست داشتم. هم فیلم بهتری بود به نظرم، هم بیشتر حس کردم که منو نزدیک کرد به تاریخ و به شخصیت‌های تاریخی و به اتفاقای مهم. بعد اصلا عظمت میدان نبرد واترلو با آدم‌های واقعی و تو دشت واقعی و اینا دیدنش به نظرم یک چیز دیگه است. یه فیلم روسی هم هست درباره جنگ با روسیه، جنگ ناپلئون با روسیه است، حمله به روسیه است. اونم دوست دارم ببینم. تو یوتیوب هم اینا فیلم کاملش هست، لینکاش رو میذاریم، میتونید ببینید.
حالا فیلم و سریال و اینا کم نیست واقعا. میگن تعداد کتاب‌هایی که درباره ناپلئون نوشته شده از تعداد روزهایی که از مرگش میگذره بیشتره. 200 سال ازش گذشته، هنوز مینویسن، هنوز میسازن، هنوز حرف میزنن و هنوز هم نگاه و زاویه تازه هست.